درود و مهر بر تک تک شما دوستان عزیز. قبول دارید که بین تمام خورشتای ایرانی خورشت آلو اسفناج واقعا غریب افتاده؟ میدونید چرا؟ چون خیلی ها نمیدونن که با چه تکنیکی باید این خورشت رو درست کنن که آلوش وا نره، خودش لعابدار و جا افتاده و روغن انداخته بشه. تو این آموزش ما به شما یاد میدیم که با ساده ترین روش یه همچین خورشت جذاب و لذیذ و خوشمزه درست کنید. حالا من میخوام یه تست کوچولو ازش بگیرم ببینیم با این همه تعریف و تمجید چی از کار در اومده. یه مقدار چلوی زعفرونی بکشم. و این هم از خورشت آلو اسفناجمون. نمیدونید که چه عطری داره. هم آلو خاصیت زیادی داره، هم اسفناج. دیگه شما حساب کنید ترکیب این دو بزرگوار با هم دیگه چی میشه. جای همگیتون خالی. نظیره. چه میکنه این مهبانون؟ فوق‌العاده است. هر چی بگم کم گفتم. برید رسیپی رو ببینید و شما هم دست به کار بشید که ببینم چی کار میکنید. راستش رو بخواین یهوی حواس خورشت آلو اسفناج کردیم. دیدیم بهتره با یه تیر دوتا نشون بزنیم. هم به مراد دلمون برسیم، هم یه آموزش پخت راحت و بی نظیر براتون آماده کنیم. تو اگه شما هم مثل ما با دیدن این صحنه جذاب دلتون خورشت آلو اسفناج خواست، با این رسیپی بپزید و از خوردنش لذت ببرید. انصافا نگاه کنید، عجب خورشت خوش رنگ و لعابی شده. بریم که به اتفاق راز خوشمزدگی و جا افتادگی خورشت آلو اسفناجمون رو با همدیگه ببینیم که این خورشت در کنار چلوی زعفرونی خوردن داره. اسمش روشه، خورشت آلو اسفناج. برای شروع اسفناجای ترا تازه‌ای رو که شستم و آب اضافش رفته میخوام خیلی ریز خورد کنم. توجه داشته باشید که هر چقدر برگای اسفناجتون ظریف‌تر باشه موقع خورد کردنش راحت ترید. قشنگم ریزش کنید که توی خورشتتون لعاب بندازه. اسفناجا رو تا جایی که میشد ریز خورد کردم. اینجا هم گوشت خورشتیمونه، تیکه هاش درشته. در کنارش آلو خورشتی دارم و پیاز نگینی خورد شده و میخوایم بریم سر گاز. اندازه همه اینا رو توی توضیحات براتون مینویسم. برای شروع میخوایم گوشتمون رو بپزیم و برای این کار لازمه که اول پیازمون رو سرخ کنیم. به مقدار لازم روغن میریزم توی قابلمه تا داغ بشه. خوشمزدگی خورشت اسفناج به پیاز داغشه. پیاز رو قشنگ سرخ میکنیم. در همین حدی که پیازم رو سرخ کردم کافیه. فقط یه مسئله ای میمونه. من نصف این پیاز الان میخوام از توی این قابلمه خارج بکنم و با باقی موندهش گوشتم رو سرخ کنم. این نصفارم بهتون میگم که برای کجا و کی استفادهش میکنیم. اینم که گوشت خورشتیمونه، تیکه هاشم درش گرفتم که داخل خورش قشنگ خود نمایی بکنه. حالا به همراه این پیاز اساسی سرخش میکنیم. گوشتمون رو تا جایی تفت میدیم که خودش رو جمع جور کنه و تغییر رنگ پیدا بکنه. حالا تو این مرحله وقتشه که یه مقدار زردچوبه بزنیم، پودر سیر و فلفل سیاه.
همین مقدار ادویه برای این خورشتمون کافیه. یه کوچولو هم ادویه رو ترک بدم روی خامیش گرفته شه. و حالا یه تیکه عصاره قلم گوساله رو میندازم توی قابلمه. همین مقدار عصاره طعم فوق‌العاده‌ای به این خورشت میده. به مقدار لازم روش آب می‌ریزم. نمکم اضافه نکردم که آخر کار بریزم تا گوشتم با خیال راحت بپزه. این عصاره هم عین پختن گوشت آب میشه. در قابلمه رو میذارم تا گوشتم با شعله ملایم بپزه. بریم که اسفناجامون رو سرخ کنیم. از اونجایی که اسفناج عین سرخ شدن به تابه میچسبه، من محض احتیاط یه مقدار روغن میریزم توی تابم. و حالا اسفناجای خرد شده رو سرخ میکنیم. بهتره که شعله بالا باشه تا سریع آب اسفناج تبخیر بشه و با همون یه مقدار روغن هم سرخش کنیم. کافیه. حجم اسفناج گولتون نزنه، چرا که بعد از سرخ شدن یه ذره میشه. و از اونجایی که اسفناج منبع غنی از آهنه، ما سعی میکنیم خیلی سرخش نکنیم تا حداقل بتونیم خواصش رو داخل این خورش حفظ کنیم. همین که آب اضافه تبخیر بشه و یه کوچولو تفتش بدیم کافیه. اینجوری رنگ خورشتمون هم قشنگ تره. ببینید چقدر حجمش کم شد. من با همون مقدار روغن اولیه‌ای که ریخته بودم اسفناجامو تفت دادم. و اینکه الان میخوام اون نصف پیازی رو که جدا کرده بودم بریزم داخلش. همین یه مقدار پیاز وقتی که با اسفناج سرخ میشه یه طعم عالی به خورشتمون میده، چرا که اون مقداری که با گوشت قاطی کردیم بعداً حالت آبپز پیدا میکنه. این هم یه نکته ریز و ظریف بود که میتونید برای خورشت اسفناجتون ازش استفاده کنید. سبزی رو تا این حدی که سرخ کردیم کافیه. من شعله زیرش رو خاموش کنم، منتظر میمونیم که گوشتمون بپزه تا بریم سراغ مرحله بعدی. یه سری به قابلمه‌مون بزنیم ببینیم گوشتامون تو چه وضعیتیه، پخته نپخته، حالش چطوره. از ظواهر هم که مشخصه پخته. به یک نکته در رابطه با پخت انواع خورش دقت کنید عزیزان. به مقداری آب توی خورشتتون بریزید که عین پخت دیگه نیازی نباشه که آب بهش اضافه کنید. من الان میخوام سبزی سرخ کردم و بریزم توی قابلمه. این همون اسفناج و پیازی که با هم دیگه سرخش کرده بودیم. و از اونجایی که اسفناج خودش رو توی خورش باز میکنه و لاب میندازه، ما یه حرکت دیگه هم میخواییم روش بزنیم. اسفناج سرخ شده و خیلی نیاز به تایم پخت نداره. آلو خورشتیم و یک ساعت به همراه آب سرد خیس کردم و با همین آبی که داخل کاسه است میخوام بریزم توی خورشتم. چون این آب آلو بسیار خوشمزه است و یه طعم عالی به خورشت آلو اسفناجمون میده. از نظر من الان این مقدار آبی که توی این خورشت کافیه، چون میخوام فقط بذارم با شعله بسیار ملایم آلوها بپزه و خورشتم جا بیفته. مونده اضافه کردن نمکمون که اونم یه نیم ساعت مونده آخر کار تا خورش رو از روی گاز برداریم، نمکش هم اضافه میکنیم. خورشت آلو اسفناج خیلی سریع آماده میشه. یه نیم ساعتی هستش که اسفناج به همراه گوشت و آلو داره ریزه ریزه برای خودش جوش میخوره. نگاه کنید آلوهامون دفرمه نشده. اگر مرتب خورشتمون رو هم میزدیم قطعا له میشد. حالا وقتشه که به جای نمک
از پودر عصاره گوشت استفاده بکنیم که هم یه قوامی به خورشتمون میده، هم یه طعم فوق‌العاده بی‌نظیر. به جای پودر عصاره گوشت میتونید از نمک هم استفاده کنید، اون دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره. یه چیزی حدود نیم ساعت دیگه صبونی میکنیم تا خورشتمون قشنگ جا بیفته و لعاب بندازه که آماده سرو بشه. اینجور که بوش میاد کار ما رو به اتمام و خورشتمون اساسی جا افتاده. شما فقط ملاحظه کنید این از آلوها که کاملا سالمه و این هم از گوشتش، به قول قدیمی ها آب و دون جدا نیست. در کنارش هم با یه چلوی زعفرونی بی نظیر این غذای ما یه رنگ و رخ عالی میگیره. امیدوارم که این آموزش براتون کارایی داشته باشه. اگر که از این چلو خورش خوشتون اومد، با دوستانتون به اشتراک بذارید و مثل همیشه با لایک و کامنت های پر عشقتون از کانال خودتون حمایت کنید. آرزو کنیم حال همه خوب باشه، خیابون پر باشه از آبرای سرخوشی که نه قصه‌ای برای خوردن دارن، نه مشکلی برای حل نشدن و نه دلیلی برای گوشه‌گیری و تنها بودن. آبرایی که سرخوش و آسوده از کنار هم عبور میکنن و میخندند. آرزو کنیم حال همه خوب باشه، به خوبی عطر یاس کوچه باغهای قدیمی، به خوبی دو روز مانده به عید زمان کودکی و به خوبی همان روزی که آرامش و عشق به خیابانهای این شهر برگردد.